در این ویدیو سفری می‌کنیم به 2 استان غربی ایران تا با 2 روش متفاوت از تبدیل انگور به کشمش آشنا بشیم. روستای دولاب در دامنه‌های قله آوالان در کردستان تا دره جوزان در استان همدان. درود به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بالاخره بعد از چندین ماه اومدیم سفر. اولین جایی که اومدیم استان کردستان، روستای دولاب، با آقای مالمیر، حسین. پارسال اردیبهشت بود که اومدیم ویدیو اینجا رو گرفتیم. توی این فصل شهریور ماه فصل به برداشت انگور و درست کردن کشمشه. اومدیم این مراسم رو ببینیم. بریم چرخی توی روستا اول بزنیم ببینیم وضعیت چطوره. مراسم فردا هست چون تعطیل، بیشتر مردم میان باغاشون و انگورا رو میچینن و تبدیل میکنن به کشمش. روستای دولاب در 45 کیلومتری جنوب شهر سنندج در دامنه‌های قله آوالان و منطقه هورامان قرار داره. هورامان یا اورامانات در قلب رشته کوه زاگرس، یکی از کهن‌ترین چشم‌اندازهای فرهنگی ایران، جایی که مردم هورامی از حدود 3000 سال پیش از میلاد تا به امروز زندگی می‌کنند. هورامان از 2 بخش ژاورود و تخت از دره مرکزی و شرقی در کردستان و لهون در دره غربی در استان کرمانشاه تشکیل شده. شیوه زیست انسان در این 2 دره طی هزاران سال با محیط خشن و کوهستانی سازگار شده. از ویژگی‌های متمایز و زندگی مردم نیمه کوچ‌نشین هورامی می‌توان به معماری پلکانی در شیب‌های تند، باغداری بر روی تراس‌های سنگچین و دامپروری و کوچ عمودی اشاره کرد. چشمانداز هورامان یا اورامانات در سال 2021 میلادی به ثبت جهانی یونسکو رسیده. قراره بریم باغای این قسمت. باغای انگور اینجا هست، البته همه جا هست، حالا این باقی که ما میخوام بریم این قسمت. آقا وحیدم با ماشین نبرد ما رو، ماشینش اینجا پارک کرده. گفتیم کولر میزنیم تا او بالا، دیگه با این ماشین میریم بالا. سلام من به تو آقای آقا خوبه رو گرفت. من جا خوبه رو گرفتم، جا وی آی پی اینجاست. حتی میتونم پاهمم دراز کنم. بریم. ازتون ممنون میشم که اگر ویدیوها رو دنبال میکنید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، دکمه سابسکرایب رو بزنید که با این کار کمک بزرگی به پیشرفت کانال میکنید. دمتون گرم. این مسیری که داریم میریم تا چند سال پیش هیچ جاده‌ای نداشته. مردم برای رفتن به باغ‌هاشون چندین ساعت در روز از مسیرهای سخت با شیب تند بالا می‌رفتن و در زمان غروب آفتاب همین مسیر رو به سمت روستا برمیگشتن. اما امروزه تمام باغ‌های روستا هم به جاده و هم به برق دسترسی داره. پیاده شدیم دیگه، از اینجا میریم پایین. سر نخوریم فقط. درخت سیب. گردو درخت گردو رو ببینید، خدا بده برکت. رسیدیم به تاکستان‌های دولاب.
اواسط شهریور زمان شروع برداشت انگور در این منطقه است. در زمان برداشت تمام اعضای خانواده، زن و مرد برای کمک به روستا میان و در این مراسم که به زبان محلی بولاو گفته میشه کمک میکنن. سلام خسته نباشید حضور شما مهمانان عزیز از استان فاس. قدم درود چش. یکی اینجا داریم کار میکنیم باغ ابراهیم محمد ویسی در چیدن انگور هستیم، به زبان محلی خودمون بولاو. یکی داریم انگور اینجا میبریم، باید خوشهاش بالا باشه. وقتی که زن اونجا در میارن باید خور نشه، بول نشه، اینجوری. بله خلاصه 2 تا کار داره اینجا یه مرحلهشه. مرحله بعدیش هم باید بره سر کوره آب اونجا رو تیزا مثل شما بی تیزا ما بولاو درست میکنیم. بولاو کشمش در میاد. کشمش هم خاصیت خیلی داره، بدون هیچ تیزابیه. تیزاب بهش نمیخوره. کشمش کی میگی؟ منطقه نون بهش میگن. منطقه اینجا منطقه بزرگیه خیلی. همین باغا اینجا باغ کشمش و گردو و گیلاس اینا خیلی داره این منطقه. خانواده و بیسی دعوتمون هم کردن صبحونه پوره سیب زمینی با یه جمع باصفا. خب این انگورایی که شما الان میبینید اینا از باغ اینا رو چیدن آوردن اینجا، اینا رو گذاشتن. بعد میخوایم اینا رو کشمش کنیم. مراحلش هم اینجوری از خاکستر درختای مثل گردو، توت، بید و خود تنه درخت گردو میشه استفاده کرد. تنه رو میسوزونن، خاکسترش رو میگیرن، میجوشونن. موقعی که تصفیه شد آب زلالی به دست اومد میریزن تو این دیگا. بعد اینا رو میزنن به این دیگ که در حال جوشه. تا یه فرایندی اینو میبرن پشت بوم، یه جایی که رو به آفتاب باشه. حدود یه هفته 10 روز طول میکشه تبدیل به کشمش میشه.
بیشتر مناطق کردستان از همین روش سنتی برای تبدیل انگور به کشمش استفاده میشه. روشی که از گذشته‌های دور به یادگار مونده و هنوز در کردستان اجرا میشه. دلیل استفاده از خاکستر و آب جوش سریعتر شدن زمان تبدیل انگور به کشمش هست. خوشه انگور به صورت طبیعی حدود 20 تا 30 روز زمان میبره تا خشک و تبدیل به کشمش بشه. ازشون در نکنه دارن برای اون انگورم میذارن که ببریم دیگه. بعد از سفرمون به دولاب من برگشتم شیراز و برای اینکه ویدیو کامل تر بشه و با یه روش دیگه از درست کردن کشمش آشنا بشیم اومدم همدان. الان استان همدان هستم، شهرستان ملایر، دره جوزان که روستاهای مانیزان، توسک، جوزان، گاماسا و دو سه تا روستای دیگه توی این منطقه است که سطح زیرکشت انگور زیادی داره، تولید انگورش خیلی زیاده، ولی حالا متاسفانه امسال خیلی کم شده به خاطر سرمایی که اول بهار زده. پشت من همینطور که می‌بینید انگورایی است که پهن کردن که تبدیل کنن به کشمش. منتظر یکی از بچه‌های توسک هستیم بیاد تا بریم توی باغ‌های دوری بزنیم و اینجا هم یه سری تصاویر بگیریم و توضیحاتی در مورد روش کارشون بهمون بدن. مانیزان و توسک در 27 کیلومتری جنوب شرقی ملایر و 114 کیلومتری جنوب شهر همدان واقع شده. شهرستان ملایر قطب تولید کشمش در ایران به حساب میاد که دره جوزان بیشترین سهم رو در این شهرستان داره. شهرستان ملایر سالانه بیش از 240,000 تن انگور و 45,000 تن کشمش تولید میکنه که از بزرگترین صادرکنندگان کشمش در جهان به حساب میاد. با محمد اهل توسک داریم میریم توی باغا. پیج توسک دست محمده. چیه پیجت محمد؟ توسک پلاس. میذارم بالای صفحه، حالا اگر خواستید برید ببینید تصاویر بیشتر میتونید برید توی پیجش.
بسم الله الرحمن الرحیم. ما بعد از برداشت انگور، وقتی انگور برداشت، اونایی که باغ زیاد دارن و بارشون زیاده بیشترشون به قول تیزاب میزنن. بعد از تیزاب وقتی خوش شد به کارخانه میبرن و کارخانه بسته‌بندی میکنن و صادر میکنن. بعد از این کار بعضی هم شیره میپزن، شیره انگور میپزن. شیره وقتی میپزیم تمام میشه بار باغا، اون موقع میاییم هرسشون میکنیم، یعنی میوه‌های زاید شعبه میبریم هرس میکنیم، میریزیم بیرون، آتیش میزنیم. بعد عرض کنم خدمت شما آبیاریش میکنیم. وقتی آبیاری کردیم چند روزی که میگذره، 5-6 روز که میگذره، میاییم به قول معروف میوه رو زیر خاک میکنیم. به علت اینکه سرمای زیاد زمستان باعث میشه میوه رو به قول سرما بزنه، ما رو زیر خاک میکنیم تا 36 روز از عید رفته. بعد از 36م بهار، 36م بهار میاییم در میاریمشون. 2 مرتبه وقتی در میاریم که به قول معروف جوانه میزنن میان بالا، بازم 2 مرتبه یه هرسی ازشون میکنیم. اونایی که شکسته، اونایی که چیزه، هرس میکنیم و گوگرد میزنیم. بعد میذاریم آبیاری میکنیم. حالا مونده به آبیاری، بعضی موقع مثلا 20 روزه آب میدیم، بعضی موقع مثلا 15 روزه آب میدیم، مونده به آبمون که آب چه جور باشه. بعد از برداشت انگورها را به دامنه کوه در شمال روستا میبرند. بیشترین زمین‌هایی که برای خشک کردن انگور در این دره ساخته شده در روستای توسک است. منظره زیبا و بی‌نظیر از بالا که انگورها مثل فرش‌های رنگارنگ بر روی زمین پهن شدند. بسم الله الرحمن الرحیم. مهدی بابای توسکی هستم، کشاورز روستای توسک سفلا، مشغول تیزاب زدن. انگورا رو که بارا رو برامون میارن میذاریمش داخل این وان. 1 دقیقه میذاریمش داخل وان. وقتی 1 دقیقه میذاریم این بالا که میشه آبش میره، میریزیمش داخل فرغان، پهنش میکنیم اونجا. وقتی پهنش میکنیم 2-3 روز که میگذره باید دودی بذاریم روش. دودی که میذاریم روش اینجوری زرد و قشنگ میشه. کلا 6-7 روزه خشک میشه محصول ما. و وقت اینجوری امسال خب انگور نیستم، ولی کار ما خیلی سخته. خیلی کشاورز که میگن سختیش همین چند روزه. حالا وقتی اینجوری میریزیمش پهنش میکنیم باید مرتب نذاریم قوشه رو قوشه بره که خشک بشه. این همینجور خالی میکنیم. حالا باید پهنش کنیم. تا اینی پهن میکنیم آب و سبدامون هم میره. نژاد انگور هم فرق میکنه اونه که برای کشمش درست میکنین یا همه انگوری میشه؟ بیشتر اینجا محصولات انگور کشمشی بدون هستیه. خیلی کم هسته دار حسا. همشون یه مدلن. که بستگی به ساب باغ داره که بهش برس از سم و کود و اینا بده. کود حیوانی میدن. قسمتی که الان انگورها رو گذاشتین اسم خاصی داره اینجا؟ چیزی ما بهش میگیم سر دستگاه، منجلون. منجلون؟ آره. اینجا یه هفته قبل انگور چیدن میایم خارماراش میزنیم و وقت خاک میریزیم، آب میاریم انهوش میکنیم.
انگورش که کنیم جو صاف و قشنگ میشه. هرچی انگور پهن کنیدش هیچی بهش نمیشه. وقتی انگور این شکلی میشه مثلا 4 روز 3 روز ازش میگذره این گونی میایم میکشیم سر این کیسه رو پر خاک کردیم میذاریم داخل اینجا وقت میشیم دورش. و وقتی یه سمبولی هم گوگرد میذاریم. اینا از این گوگرد ما مال ساوه میذاریم. سنگش میذاریم. خیلی ها گل میذارن ولی فرقی نمیکنه. ما سنگ میذاریم. وقتی اینی میذاریم 1-2 ساعت 3 ساعت میذاریم زیرش. وقت بعد از 3 ساعت برمی‌داریمش همون مثل اون بالا زرد رنگ میشه. وقتی زرد رنگ هم میشه بهش میگن دودی. و دلیلش چیه که میذاریم فقط برای خب اما این گوگرد دود میکنه از زیرش. الان میخوای تا نشونتون بده. الان دود زیرش داره. نگاه کنید. الان دود گوگرد داره ازش میاد بیرون. این دود گوگرد که میسوزه رنگش زرد رنگ میکنه اون مدلی. الان این هنوز نگذاشته میشه روش. یعنی به خاطر آفتاش هم هست یا فقط به خاطر رنگشه؟ نه فقط به خاطر رنگشه. این نظری زرد نمیشه. یعنی هم قهوه‌ای و سبز رنگ میشه. و این گوگرد و دوش باعث میشه این زرد. این منازیم آفتابی برای چله زمستونمون مصرف میکنیم. آفتابی بهش میگن فرخی آفتابی. یک تیزاب نمیزنه؟ نه یه اصلا تیزاب نمیکنه. اونم کشمش آفتابی. یعنی اون میشه مویز؟ مویزه. مویز. آره. بهش میگن مویز ولی ما بهش میگیم فرخی هسته‌دار. کشمش پلویی کمی رسیده تره. خوش شده ای خوش شده. الان چند روز دیگه باید جمع کنین؟ روز آخر شد؟ دیگه خشک با. این زمان خیلی میبره. 10 روز طول میکشه. 15 روز طول میکشه تا خشک با. ما قبلا وقتی برفتیم مدرسه می‌خواستیم بریم مدرسه 20 روز مهر میگذشت. آره 20 روز ما وقتی برفتیم کتاب اصلا نصفش رد کرده ایدن. معلم مثلا میگفت پا کجا بیدیتر میگفتیم ما انگورچیه داشتیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که ما سبزه رو پهن میکنیم 3-4 روز که ازش میگذره رنگش عوض میشه. با این یواشه چواشش میکنیم تا زودتر خشک شه و با یواشه پوشش رو میگیریم که جمعش کنیم بکنیمش توی گونی. وسیله هم که محمد داره حالا باهاش کار میکنه یواشه، درسته محمد؟ یواشه درست. پارسال خراسان جنوبی توی باغای زرشک بهش میگفتن چک به زبون محلی خودشون. منطقه ما هم شیراز، حالا اون اطراف اون فلزیشو اوسین میگن. جنوب استان فارس عوض بهش میگن حوسه.
بسم الله الرحمن الرحیم. برداشت محصول 1404. عرضم به حضور شما روستای توسک سفله از توابع ملایر هستیم. متاسفانه امسال که باغات و سرما زده، با این حال باز این روستا محصولش خوبه، به حول و قوه الهی ماشاءالله برداشت خوب بوده، بد نیست. این محصولی که نگاه میکنید عرضم به حضور شما داشته باشید در تصویر، به این میگن که انگور تیزابی بعد گوگردی، تو سطح بین الملل هم بهش میگن کالیفرنیایی. عرضم به حضور شما کالیفرنیایی هستش. یه رقم دیگر هم داریم که بهش میگن کشمش آفتابی که برای مصرف داخلی هست، برای داخل غذا استفاده میکنن، که فقط از محصول از تیزاب استفاده نمیشه، پهن میشه فقط روی زمین به مدت 15-16 روز طول میکشه تا خشک بشه، برای استفاده داخلی هست. یه رقم هم هست که در سایه خشک میشه، بهش میگن سایه خشک، که معمولا برای خشکبار هست و داخل آژیر استفاده میشه. اما این محصول بیشتر برای صادراته. کشمش بیدانه، انگور بیدانه سبز هم هست. عرضم به حضور شما که امسال با این که محصول سرما زده بود ولی باز خوب شده الحمدلله. خب آقا پدرام هم از ملایر اومد، مهمون آقا پدرامیم ما اینجا. پدرام چیکار میکنی؟ تصویر هوایی میگیره. دیروز علیرضا از تهران اومد ملایر، رفتم دنبالش. الان قرار بریم کجا الان؟ بریم کارگاه شیره‌گیری. بریم شیره‌پزی. شیره هم شیره میگیرن هم میپزن. الان مانیزان تقریبا شروع شده شیره‌پزیش و بیشتر هم از نسبت به روستاهای دیگه مثل توسک بیشتر کشمش درست میکنن ولی اینجا شیره میگیرن. با سلام خدمت دوستان. این مکعب شکلی که شما دارید الان میبینید تخته، محلیش میگم تخت. انگور میریزین تو این جاروهای سنتی از کو میکچینیم، میاریم اینجا پهن میکنیم زیرش. این آب میوه‌گیریه، لغدش میکنیم و از اونورم آبش تخلیه میشه. از اینجا آبش تخلیه میشه و بعدی که آبش با سد میبرن میریزن اونجا، یا پمپکش کفکش دارن میریزن تو اون لگنا. بعد اینجا مرحله‌ایه که خاک شیره میزنن. خاک شیره که میزنن تورت انگور میاد بالا. بعد میشه این آب. بفهم این آب انگور خالص ارگانیک. یک بعد مرحله پختشم، بعد اینکه خاک خورد میان میریزن اینجا، میشه شیره. شیرهش هم آدم کجا ریختی شیره تو؟ میگیرم شیرهش. اینم فکر کنم هر کدوم یه ربع طول میکشه، یه ربع 20 دقیقه هر قزون طول میکشه. اینا میگن قزون به محلی، گیگ نیست، ما میگیم قزان.
اون مرت انگوره، اون این توفال است. اینو میبرن تو این کیسه ها میریزن. علی آقا تو این کیسه ها ببین اینجا، تو این کیسه میریزن، این وقت زلال میشه میاد بیرون. باز دوباره آره شیره میشه دیگه. این کف شیره است، کف میکنه. آره اونم توفال شیره. الان شیره خالص پایینه. اینا اینجاست. ما یه چیزی نداریم حالا. چون به این قاشق و اینا نمیشه الان بزنی. اینو باید چوب بزنی توش، نگاه کنی. قاشق بزنی صفر میشه سریع. دوندون میشه. ولی کف شیره برای معده خیلی خوبه، اینجوری که دکترها میگن. شیره اصل مانیزان. آره شیره اصلی مانیزان. واقعا شبیه عسل دیگه. عزیز دلی. چون الان داغه، به خاطر همین شاید این روونیش یه خورده سفت‌تر میشه. من سفت برمیدارم. بله. چون داغ الان. خب رسیدیم به آخر ویدیو. امیدوارم که لذت برده باشید. از اینجا میریم سمت شهر سامن، شهر زیرزمینی داره و بعدش هم تپه نوشیجان مربوط به دوره ماد رو میبینیم، شمال ملایر. ویدیو قبلی هم میذارم بالای صفحه، ویدیو پل دختر، اگر ندیدید حتما ببینیدش. علیرضا خیلی خیلی خوشوقت و خوشحال شدیم در حضور علی جان و امیدوارم که از ویدیو لذت ببرید. متخصص و تور لیدر علیرضا. قربون شما، سلامت باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. دم همگیتون گرم. تا ویدیو بعد، بدرود.